تشییع پیکر باشکوه، رفراندوم، اینا موضوعات و کلمه‌ایه که این روزها از رسانه‌ها یا کاربران معمولاً ارزشی بیشتر میشنویم. اصلاح طلبان کمتر اینو استفاده میکنن و اپوزیسیون هم که کلا قبولش ندارن. طی روزهای گذشته تبریز، تهران، قم و شهرهای دیگه میزبان پیکر جان سپردگان هواپیمای رئیس جمهور اسلامی ایران بود. حالا نیروهای سیاسی سر سفره اعداد نشستند تا از اون یه چیزی دشت کنن. اپوزیسیون مشغول شمارش با ابزارهای آنلاین اپوزیسیون از انواع مختلف به عددهای دیگه هم رسیدن. هر کسی عددی آورده توی بازی و داره با این عددا بازی میکنه. مهدی مهدوی آزاد یه جور، عبدالرضا داوری یه جور، فعالای سیاسی دیگه یه جور، بعضی هم فراموش کردن کلا این ماجرا رو، رفتن سراغ انتخابات. اما با رسم شکل و نمودار و نقشه و همه اینها، عبدالرضا داوری داره میاد میگه که من محاسبه کردم، فهمیدم که چطوریه، چند نفریم و همه اینا، بیاین براتون تعریف کنم. میرسه به این عددا. جمعیت قم 372,000 نفر بوده، معادل 25% از جمعیت شهر قم. با تبریز میرسه به 130,000 نفر، معادل 9% از جمعیت شهر تبریز. در تهران 1,100,000 نفر، معادل 16% از جمعیت بالای 15 سال شهر تهران. اینجا عدد کمتر بوده، تبدیل کرده به بالای 15 سال. احتمالاً برای اینکه قیاس بکنه با انتخابات. در بیرجند 328,000 نفر، معادل 1.4 برابر جمعیت بیرجند. یعنی در بیرجند تعداد افرادی که اومدن تجمع بر اساس محاسبات آقای عبدالرضا داوری، مشاور سابق احمدی نژاد و یک جورهای رقیب و دشمنش الان، از خود جمعیت 1.5 برابر تقریبا بیشتر بوده، 1.14 برابر. پس نتیجه میگیره پس از شهرهای دیگه اومدن، شک نمیکنه بعدش. و در مشهد 910,000 نفر، معادل 26% از جمعیت شهر مشهد. یعنی 26%، 1/4 شهر مشهد بر اساس محاسبات توی اونجا حضور داشتند. حالا این عددا رو نگه دارین، برسیم به انتخابات ریاست جمهوری. ابراهیم رئیسی در کل ایران در انتخابات ریاست جمهوری 1400 48.88% از آرا رو به خودش اختصاص داده، از آرایی که به صندوق ریخته شده بوده، که شامل 18,021,945 رأی بوده. خب اینجا چند تا موضوع هست. اول اینکه خب اون شهرهایی که بررسی کردیم همه شهرها نبود، شهرهایی بود که از جان باختگان اهالی اون شهرها وجود داشت یا نیاز سیاسی بود که در اون شهرها حضور داشته باشن، یا نماینده مثلا خراسان جنوبی بود که باید اونجا این اتفاق میافتاد. به خاطر همین میشه حد زد که خب این عدد اگر در تمام ایران بخوایم تعمیمش بدیم به همین نسبت جمعیتی و بر فرض درست بودن عدد بزرگتر میشه. اما جمع کل آرا 18 میلیون نفر بوده. حالا جمع این عددهایی که آقای داوری و بقیه آوردن مثال زدن، در بیشترین حدش که جمع زدیم 2,800,000 خورده هزار تا میشه، که حالا با اغراق میگیریم 3 میلیون نفر. همین عدد 3 میلیون نفر رو و تخمین اون باعث شده یه عده‌ای کپکشون فیلشون یاد هندوستان کنه و به یاد راهپیمایی بزرگ 25 خرداد 88 بیفتن. راهپیمایی مناقشه برانگیزی که در خیابان انقلاب و جمهوری و آزادی ادامه داشت. وقتی به میدان نمادین آزادی یا شهیاد رسید، به خشونت کشیده شد و در نهایت هم میرحسین موسوی از شرکت کنندگان درخواست کرد به خونه ها برگردند. حالا همون عده هم دو تکیه هستند به طور عمده. تکیه‌ای که میگن که کار درستی کرد برگشتش، و تکیه دیگه که میگفتن نه ما باید بمونیم، و الان هم افسوس میخورن که چرا اون زمان میرحسین موسوی نذاشت در خیابان بمونیم. حالا نوع برخورد با این راهپیمایی چطوره؟ کاری به برخوردهای فیزیکی ندارم. عده‌ای محاسبات رو زیر سوال میبرند. اما بیاین فرض کنیم همه این عددی که گفتیم عددهای درستی. برگردیم به عقب توی ماشین زمان. در سال 98 در پی جان سپردن سردار قاسم سلیمانی از حمله‌ای که عراق شد، در واقع از آمریکا شد توی عراق، یکی از مقامات نظامی گفته بود که وقتی پیکر سردار رو به کشور آوردند، در 5 شهر اهواز، مشهد، تهران، قم و کرمان تشییع شد و 25 میلیون نفر در این مراسم شرکت کردند. 3 میلیون نفر، 25 میلیون نفر. نیویورک تایمز چی میگه؟ میگه میلیون ها نفر. در مراسمی که در کرمان برگزار شد هم خب ازدحام انقدر زیاد بود که میدونیم که چندین نفر، و گفته شد طبق اخبار که 56 نفر جان خودشون رو تو خود اون مراسم از دست دادند. مراسم مختلفی بوده، مثل مراسم تشییع پیکر هاشمی رفسنجانی، آیت الله منتظری و اینها، که خب یک مقداری جناحی بوده و مال اون یکی جناح بوده و جنبه ملی هم نداشته مثل بعضی از این مراسم.
جنبه کشوری هم نداشته، یعنی مثلا فقط در قم بوده، تعدادی از تهران رفتن یا حالا عقب‌تر که بریم میرسیم 14 خرداد 68 که بحث اصلا کامل فرق میکنه و پیش از اون مراسم پرجمعیت تشییع پیکر آیت الله طالقانی رو داریم اوایل انقلاب، پس از انقلاب و پیش از انقلاب درباره مراسم تشییع تختی و مهوش و دیگران هم خب شایعه‌ها زیاده، روایت هایی که غیر قابل راستی آزمایی. اما این تجمع‌های پرشکوه و پرجمعیت نشون دهنده چی هن؟ عده زیادی از موافقان اون رو نشانه رفراندوم میدونن. در زمانی که انتخابات نباشه یا انتخابات ایدئال و بی‌مناقشه نباشه که معمولا نیست، هر گونه گردهمایی میتونه یک مسکنی برای جریان‌های سیاسی باشه. حالا بعد از اون دیگه همه چی تکراریه. حضور از یک طرف به سخره گرفته میشه، از یک طرف حماسه خونده میشه، از یک طرف سوتی میگیرن، از یک طرف اعلام میشه که دوربین ها لنز واید نبوده، لنز تله بوده، اون یکی میگه عدد عکس قدیمی راهپیمایی، اون یکی میگه فلانه، یکی هر کسی استنباط خودش شروع میکنه این عددا رو بحث میکنه دربارش، کم و زیاد که قابل محاسبه هم نیست، حداقل فعلا نیست. معمولا در همه جهان وقتی مراسم تموم میشه اون پلیس یا شهرداری اون شهر یا محل عدد رو محاسبه و تخمین میکنه و اعلام میکنه. حالا حسین شهرستانی یک صاحب نظر سیاسی که خودش هم از رای دهنده‌های رئیسیه و کارشناس جامعه شناسی ایناست، از یک موضوع تازه داره اعلام خطر میکنه. اون به رسانه مدرسه آزاد گفته که تن زخمی و رنجوری داریم. سر شهادت حاج قاسم هم همین بود. قبلش بحران 98 و 96 بود. اونها رو داشتیم، هر نوع از بحران هایی که در کف جامعه وجود داره و خودش رو در بحرانش 96 98 و 401 نشون داد. هم اون اتفاقاتی که بعد از شهادت شهید سلیمانی و حالا شهادت رئیس جمهور در تشییع جنازه رخ داد. ما نه این رو باید به عنوان یک سرمایه حفظ کنیم، در واقع میگه باید حفظ کنیم، نباید از دست بدیم، و نه اینکه اون رو تبدیل به چماق سرکوب کنیم. میگه میترسم که بخشی از نیروهای انقلابی کار رو در دست بگیرن که این روحیه باز مثل آقای رئیسی رو نداشته باشند. روحیه آقای رئیسی رو نسبت به افرادی که احتمالاً به جای اون میان باز میخونه. در انتخابات مجلس هم دیدیم نگران آینده سیاسی کشور هستم. یعنی در واقع داره اعلام خطر میکنه که این تعداد اومدن، کاری نکنیم که این مقداری که اومدن تبدیل به چماقی بشن که حالا خود این چماق بخواد دو تکه بشه و اون تکه سخت‌ترش که نیروهایی مثل اونهایی هستن که در انتخابات مجلس اومدن حالا حاکم بشن و جای این جریان هم بگیرن. میگه ما باید مراقب باشیم که این تظاهرات اجتماعی که فرآیندهای ترمیمی جامعه است به ضد خودش تبدیل نشه. در واقع احساس میکنه که داره میشه. این جامعه به رغم عملکردهای نادرست این مکانیزم‌های ترمیمی رو داره، ولی حاکمیت هم نیست، ولی حاکمیت داره ازش بهره میبره. میگه از قبل توی بطن جامعه ایرانی مکانیزم‌های ترمیمی وجود داره که این مکانیزم‌های ترمیمی باعث میشه وقتی از یک جایی زخم میخوره یه بخش دیگه فعال بشه. بعد میگه طبیعیه که وقتی یک رئیس جمهور در سال سوم فعالیتش جون میسپاره بر اثر حادثه نمیشه توقع داشت که همه اون شرکت داشته باشن. خب این کاملا منطقیه به نظرم. و حالا به نظر من از طرف دیگه هم اگه بیان جریان‌های سیاسی حالا این نمودار در واقع رشد یا سقوط شرکت افراد در تجمع‌های این چنینی رو بررسی کنن، ممکنه به این نتیجه برسن که این جماعت داره این مقدار کوچیک‌تر میشه و هر بار سخت‌تر میشه اثبات با شکوهی ماجرا. ولی خب عدد و رقم که نداریم، این میتونم برعکسش هم بگه، کسی بگه روز به روز داره رشد میکنه. اما میلاد دخانچی توی همون برنامه حرف جالبی میزنه که میگه که قشری که در خیابون بودن همون قشر نماز جمعه بروی ما و کربلا برو و اربعین برو بودند. میگه من رفتم و دیدم، نمیگم همین تیپا مهم نیستن. 17 میلیون رای داشت آقای رئیسی. ما یک رئیس جمهوری داشتیم که برای یک قشر خاص بود و نتونست جایگاه خودش رو در جایگاه یک فرد ملی برند کنه. بزرگترین شکاف‌های سیاسی در دوره ایشان رخ داد و یک سخنرانی التیام بخش نتوانست بکند. حالا این مسئله رو داشته باشین، ما یک فردی رو داریم که سعی می‌کنه یه مقدار با فاصله نقد کنه، میگه رفتم مشاهده کردم و دیدم که این اون چیزی نیست که می‌خواستیم. یکی دیگر رو داریم که خودش ابراز وفاداری میکنه با اتفاقی که در واقع اون نیرو و جریان و طیف سیاسی که از بین رفتن در حال حاضر کنار رفتن طور اجباری و میترسه از اینکه جریان بعدی حتی این ماجرا رو کوچیک‌تر بکنه. اما این حرفی که درباره التیام بخش بودن و مرهم بودن اینها میزنه برای نوعی مدیریت اجتماع به نظرم حرف درستیه. یعنی در واقع هر وقت که حالا اون مای اون ممکنه با مای یه نفر دیگه فرق کنه، ما
دو مدل مردم داریم میبینیم که این دو مدل مردم هر کدوم تقویم خودشون رو دارن، هر کدوم روش خودشون رو دارن و این شکاف ها لحظه به لحظه زیاد میشه. شکافی که در حال حاضر حتی به شکاف بین پنج شنبه تعطیل کنیم یا شنبه تعطیل کنیم هم رسیده، به سبک زندگی رسیده، به حجاب رسیده، به اینکه ماشینش نگران توقیف بشه یا نه رسیده و هزاران هزار فاکتور دیگه ای که میشه بررسی کرد. هزاران هزار نه، حالا ده تا و هر موضوعی رو متاسفانه تبدیل به یک انشقاق جدید میشه. این انشقاق جدید یه سری چهره ها میسازه، چهره ها میرن و هی این در واقع تقویت میشه. این تفاوت تاریخ مردم با تفاوت تاریخ یک بخش دیگه اقلیتی از مردم، این همه اینا در هم تنیده میشه و همون قدر که افرادی رو در اپوزیسیون میترسونه، افرادی در پوزیسیون میترسن و همون قدر که افرادی در پوزیسیون نگرانشن، افرادی در این برم نگران میشن. حالا بعد از همه اینها یه انتخابات هم داریم که 40 روز دیگه قرار برگزار شه. عده زیادی از همین الان تصمیم گرفتن که شرکت نمی‌کنیم خداحافظ. یه عده زیادی هم هستن که از بین افرادی که میخوان شرکت کنن، عده زیادی هم هستن که هنوز نمیدونن اصلا خودشون مواضع سیاسیشون نزدیک به کیه. بین لاریجانی که خبرش هست امروز که احتمالاً میاد، با مثلا سعید جلیلی خودش یک خاتمی تا لاریجانی فاصله است. حالا این وسط این انشقاق این ممکنه از این در واقع مقدار مرهم کنندگی این راهپیمایی ها، این تشییع ها، این گرد همایی های رسمی کم کنه، از اثرش و اثرش رو از بین ببره. مخصوصا که همین آقای مثلا حسین شهرستانی در واقع همزمان که داره برای نگرانی صحبت میکنه، توی همین مناظره میاد و به نوعی کری میخونه برای افراد که شما اگر دوست دارید بیایید تظاهرات خیابانی پیدا کنید، تظاهرات خیابانی داشته باشید و هر کاری که میخوایم بکنید برای مخالفانی که در سال 1401 مثلا اومده بودن. خب این شخص خودش که در جایگاه جامعه شناس، حالا در جایگاه صاحب نظر نشسته و داره ابراز نگرانی میکنه، خودش هم داره این مسئله رو مصرف میکنه. پس چیزی که ما میبینیم اینه که در هر بار اتفاقی که داره میفته، بخشی از ماجرا مصرف میشه و این مسکنی که دارین میخورین، مثلا آنتی هیستامینی که من میخورم که آلرژی نباشم خیلی و بتونم براتون برنامه اجرا کنم، اگه هر روز بخورم روز سوم کمتر کار میکنه، بعد چند روز باید نخورم که چیز بشه. ولی تعداد مصرفش در فضای سیاسی انقدر داره زیاد میشه و کارکردش کمتر شده یا داره میشه یا احساس خطر میکنن نیروهای فکری تر که داره میشه، که به هر حال معلوم نیست چه اتفاقی تا همین انتخابات خواهد افتاد. به خاطر همینه که از اونور فضای سیاسی داخلی الیاس حضرتی کسی که دبیرکل حزب اعتماد ملی، مدیر روزنامه اعتماد، یه زمانی نزدیک به کروبی بود و حالا گفته برگزاری انتخابات با مشارکت پایین برای هر کشوری فاجعه است. حالا کشور از نظر الیاس حضرتی توی اون احتمالاً فقط بخشی که تو انتخابات شرکت میکنن مطرحه. میگه برگزاری انتخابات با مشارکت پایین برای هر کشوری فاجعه است. برای جمهوری اسلامی فاجعه آمیزتره. با مشارکت 30% سر و ته انتخابات رو هم نیاریم. یک نوعی هم البته داره میگه که ما بیایم که 30% نشه، مثلا بشه 50%. شما چی فکر میکنید؟ برام بنویسید. من ایدهای خیلی زیادی دارم برای کانال که از امروز شروع شده. صبح آفتاب نزده ویدیو رو براتون ضبط کردم، برنامه خبری رو که حتما ببینید. توی کانال هست برنامه خبری امروز صبح رو به وقت ایران و حالا هم تحلیل